فقط یه اسم تو دنیاست که هزاران سال سر جاش وایستاده. خلیج فارس. از دل تاریخ، از زمان هخامنشی‌ها تا نقشه‌های رومی و یونانی، همه فقط یه چیز گفتن: پرشین گلف. حتی مورخای عرب و اروپایی هم شک نکردن. چرا؟ چون تمدن قدرتمند پارس کنار همین آبها بوده. این اسم امضای تاریخ، هویت یه ملت، تو اسناد سازمان ملل هم ثبت شده. رسمی، قانونی، جهانی. اون اسمای جعلی که بعضی از قرن 20 ساختن فقط یه بازی بی پشتوانه است. پس یادت نره اسم این خلیج از دل خاک ایران بلند شده. همیشه بوده و هست خلیج فارس. این پست رو اینقدر به اشتراک بذار تا دشمنان این مرز و بوم به گوششون برسه که ایرانی سر این اسم غیرت داره.